امشب در 24 موافقت علی خامنه‌ای برای مذاکره با آمریکا. دبیر شورای انقلاب فرهنگی ایران میگه گفتگوی غیر مستقیم با آمریکا مورد تایید رهبر جمهوری اسلامیه. По различным аспектам международной повестки дня, включая ситуацию вокруг иранской ядерной программы. دیدار رؤسای جمهوری روسیه و ایران در حاشیه نشست شانگهای. پوتین گفته مسکو و تهران مداوم درباره برنامه هسته‌ای در تماسند. حملات هوایی حوثی‌ها به اسرائیل و یورش به دفاتر سازمان ملل. گوترش خواهان آزادی فوری 11 کارمندش در یمن شد. و زمین لرزه نیمه شب شرق افغانستان رو ویران کرد. 800 کشته و 2500 زخمی. راه‌های کوهستانی مسدودند و امدادرسانی با چالش مواجه شده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. دبیر شورای عالی انقلاب فرهنگی میگه رهبر جمهوری اسلامی اصل مذاکره غیر مستقیم با آمریکا رو تایید کرده. عبدالحسین خسروپناه گفته شرایط فعلی به معنی تعطیلی دیپلماسی نیست و ابداً نباید کار دیپلماتیک تعطیل بشه. در همین حال اسماعیل بقایی سخنگوی وزارت خارجه ایران هم ساعتی پیش گفت تهران آماده است سطح غنیسازی اورانیوم رو به 3.67% یعنی سقف تعیین شده در برجام کاهش بده. همکارم آرش علایی از کاخ سفید با ماست. آرش، این حرفا تقریبا همخوانی داره با این گزارش ایران اینترنشنال در مورد اینکه طرفای ایرانی چندین بار تا نزدیک 15 بار تلاش کردن که با کاخ سفید در تماس مستقیم بشن. درسته، از همین گزارش ایران اینترنشنال شروع کنیم. گزارش اختصاصی است که میگوید دو تا از معاونین وزارت خارجه جمهوری اسلامی کاظم غریب آبادی و مجید تخت روانچی در یک جلسه‌ای بوده است. داشتند تفهیم می‌کردن چیزی که خودشون میگویند مطبوعات، یک جلسه داشتن با مطبوعات جمهوری اسلامی و اونجا راجع به تلاش‌های دیپلماتیک برای حل مسئله هسته‌ای جمهوری اسلامی این دو نفر صحبت کردند و اونجا غریب آبادی گفته از 15 بار پیغام دادن به آمریکا، به واشنگتن و واشنگتن هیچ اعتنایی نکرده است در این مورد. این در حالی است که همونجور که شما گفتید دبیر شورای عالی انقلاب فرهنگی جمهوری اسلامی عبدالحسین خسروپناه هم گفته است که رهبر جمهوری اسلامی علی خامنه‌ای مذاکره غیر مستقیم با آمریکا رو تایید کرده است. یک جای دیگه هم هفته پیش شنیده بودیم محمد رضا عارف گفته بود که اگر شرایط درست باشد حتی مذاکره مستقیم با آمریکا هم شاید بد نباشد. اینها همه سیگنال هایی است که دولت جمهوری اسلامی رد میفرستد. 15 بار کوبیدن به یک در، اگر یک بار باز نشده، دو بار باز نشده، این آقایان اینقدر در به در زدند و اینقدر بوی استیصال از تهران می آید که خودشون اعتراف میکنن 15 بار تماس گرفتن و واشنگتن جوابی نداده است. مسئله اصلی این است که آقای ترامپ اینجا در طول یک دو هفته اخیر چند بار شوخی، چند بار جدی، نیمه شوخی نیمه جدی به مطبوعات گفت چه دلیلی دارد آمریکا دیگه بخواهد با جمهوری اسلامی مذاکره کند. این مالا اون موقعی بود که تأسیسات هسته‌ای وجود داشت، یک خطری وجود داشت، غنیسازی اورانیوم در یک سطحی بود که آمریکایی‌ها نگرانش بودند و نه فقط برای آمریکا، برای متحدین آمریکا هم این نگران کننده بود. الان دولت ترامپ احساس می‌کند این تهدید از بین رفته است. تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی بمباران شده است و همینطور که گزارش هایی که در طول هفته گذشته دادیم، گاردین، فاینانشال تایمز، از تلاش اروپایی ها برای در واقع آوردن سازوکار ماشه و اینکه بخوان تمام تحریم های سازمان ملل رو برگردونن علیه جمهوری اسلامی، این مطبوعات میگویند روز شمار بازگشت تحریم های جهانی بر علیه جمهوری اسلامی هم راه افتاده است و بنابراین این حرکات رو میشود تلاش های مذبوحانه‌ای تحلیل کرد از اینکه جمهوری اسلامی سعی می‌کند بگوید یه خورده ممکن است روابط رو تغییر بدهد یا شرایطش رو تغییر بدهد، در حالی که دولت آمریکا اصلا به نظر میاد تمایلی دیگر برای مذاکره مستقیم ندارد. همین الان که داریم حرف میزنیم آرش، رئیس جمهوری اسلامی در چین هست برای شرکت در نشست شانگهای. شاید فرصتی دیپلماتیک که از کریدورهای مختلف کشورهای به خصوص منطقه بخواد استفاده بکنه برای رساندن پیام به ایالات متحده، ولی میدونیم روابط با خیلی از همین کشورها هم پیچیده است. از آذربایجان بگیر تا ترکیه تا ارمنستان، ادعاها و اتهامهای مختلفی که جمهوری اسلامی علیه این کشورها مطرح میکنه.
درسته صحبت‌های پزشکیان در چین بیشتر بر روی این تمرکز داشت که باید کشورهای اجلاس شانگهای تمرکزشون رو بذارن برای اینکه دیگه به دلار آمریکا اینقدر نیاز نداشته باشن و سعی کنن مبادلات خودشون از دلار آمریکا دور کنن. پزشکیان صحبت کرد راجع به طرح‌های نوآورانه، احتمالاً منظورش رمز ارزها بود. این هم راه‌هایی است که بارها و بارها راجع بهش صحبت شده است. تمام اقتصاد این کشورها به خصوص کشوری مثل چین به شدت محتاج مبادله با دلار است و حتی چینی‌ها هم نتونستن در این زمینه راه حل جایگزینی فعلا پیدا کنن غیر از شعار دادن. در مورد صحبت‌هایی که شما گفتید خب ممکن است صورت بگیرد برای اینکه نوعی مذاکره پیش بیاید. میدونیم اردوغان در طول 24 ساعت گذشته با پزشکیان گفتگو کرده است. رجب طیب اردوغان دوباره تاکید کرده است. رویترز میگوید که به پزشکیان گفته مذاکره باید در دستور کار باشد و مذاکره باید صورت بگیرد بین آمریکا و ایران. و بعد هم صحبت‌هایی که علیوف داشته است رهبر آذربایجان با پزشکیان، تهدیدهایی که شما گفتید بهش اشاره کردید. از روز اول جنگ هم شنیده بودیم جمهوری اسلامی ادعا می‌کرد که برخی از این پرنده‌ها، ریز پرنده‌ها، پهپادها، جنگنده‌های اسرائیلی از طریق مرز هوایی آذربایجان وارد ایران شدند و آذربایجانی‌ها اینا رو رد می‌کنند و در این مکالمه پزشکیان این داستان رو به روی علیوف آورده است. علیوف گفته است مدارک و مستنداتتون چیست؟ اونا هم گفتن مدارک و مستندات میدیم ولی اون چیزی که جمهوری اسلامی گفته است لاشه بعضی از این پهپادها پیدا شده است یا مخزن سوخت بعضی از این جنگنده‌ها افتاده است در مکان‌هایی که نزدیک مرزهای شمالی ایران بودند و اینها گفتن اینها دلیل است. در صورتی که خود مقامات جمهوری اسلامی میگن علیوف به طور مستقیم به پزشکیان گفته اینها همه چرندیات و مزخرف است. ممنونم از تو همکارم آرش علایی در کاخ سفید از واشنگتن دی سی با ما. همزمان در حاشیه اجلاس سازمان همکاری شانگهای رئیس جمهوری روسیه در دیدار با رئیس جمهوری ایران گفته مسکو و تهران پیوسته در مورد مسائل مختلف بین‌المللی از جمله برنامه هسته‌ای در تماسند. Хочу особо подчеркнуть наши дружеские отношения. مایلم به روابط دوستانه و همچنین ماهیت ویژه و چند جانبه روابط بین روسیه و ایران اشاره کنم. ما به طور مداوم در مورد جنبه‌های مختلف دستور کار بین‌المللی از جمله برنامه هسته‌ای ایران در تماس هستیم. Дня, включая ситуацию вокруг иранской ядерной программы. آقایان شهرام خلدی پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو و مهرداد قاسم‌فرد روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل ایران از ویرجینیا با ما هستند. آقای خلدی این اجلاس شانگهای شاید مهمترین نشست از زمان پایان جنگ ایران و اسرائیل برای تهران باشه که بتونه چانه‌زنی بکنه با طرفایی که بعضی از اونها هم روابط نسبتاً حسنه‌تری در مقایسه با غربی‌ها با جمهوری اسلامی دارن. چه دریافتی از حرفای آقای پوتین در مورد مذاکرات و چانه‌زنی هایی که به گفته او دائما با تهران دارن به خصوص سر برنامه هسته‌ای؟ خدمتتون درود میفرستم قربان و خدمت جناب قاسم‌فر و همه مخاطبان ایران اینترنشنال. خب من چند بار خدمت شما بودم در این مورد صحبت کردیم. به نظر میرسه که چند تا داکترینال شیفت یا تغییرهای مهم دکترین امنیت ملی در رفتار روسیه نسبت به منطقه نفوذ خاورمیانه ایش از نظر هم دسترسیش به آبهای گرم و هم از نظر منطقه حائل از زمانی که پرزیدنت ترامپ اومده سر کار ایجاد شده. قبل از اون توی دوره بایدن روسیه مشخصاً اعلام کرده بود که به این سادگی ها نمیاد موقعیتی رو که در سوریه داره از دست بده. در مورد جمهوری اسلامی هم همینطور. ولی اتفاقی افتاد در زمانی که پرزیدنت ترامپ دوباره برگشته به کاخ سفید، به نظر میرسه که آقای پوتین و این چیزی هستش که خیلی از ما پیش بینی می‌کردیم، سعی بکنه که همزمان از جمهوری اسلامی به عنوان یک متحد بازیگر و به عنوان یک مهره بازیچه همزمان استفاده بکنه که این البته هم از نظر تئوری بازی ها و هم از نظر تئوری بازیگر دیوانه هیچ کدومش در واقع غیر قابل انتظار نبود، هر دوش قابل انتظار بود. موضوعی که وجود داره این هستش که ارزش ایران، قیمت جمهوری اسلامی
چقدر هست نسبت به اون چیزهای دیگه‌ای که روسیه در رابطه‌اش با ایالات متحده آمریکا به خصوص درباره مسئله اوکراین روی ایران ارزش گذاری میکنه. و بارها و بارها ما دیدیم که آقای ویتکاف میرفت مسکو، مثلا داشتن درباره اوکراین صحبت میکردن، ولی بعدا مشخص شدش که درباره جمهوری اسلامی هم صحبت میکنن. الان وارد یک مرحله سومی شدیم و اون مرحله توماس شلینگی قضیه هست. یعنی مرحله‌ای هستش که روسیه به عنوان، در نظر البته برای اینکه خودش رو به عنوان برای پرزیدنت ترامپ به عنوان بازیگر منطقی جلوه بده یا یه بازیگر قابل اعتنا، داره از یک بازیگر یا بازیچه‌ای که هیچ وقت منطقی و قابل اعتنا نبوده و قابل اتکا نبوده، جمهوری اسلامی در این بازی بزرگترش با ایالات متحده آمریکا استفاده میکنه. و بقیه من این استیتمنت، این بیانیه کشوری که صادر شدش در مورد حمایت چین و روسیه از جمهوری اسلامی رو ما نمیتونیم از نظر ماهوی جدی بگیریم و به نظر من میرسه که جمهوری اسلامی خودش میدونه که داره وجه المصالحه بین روسیه و چین از یک طرف و ایالات متحده از طرف دیگه قرار میگیره و این عقب نشینی هایی که حضرت عالی پوشش فرمودید، مثل آقا بیایم دوباره مذاکره کنیم، مستقیم یا غیر مستقیم، یا ما حاضریم برگردیم در هر شکل به 3.67% برای غنیسازی، و ما میدونیم که پرزیدنت ترامپ از اینها عبور کرده. بنابراین من فکر نمی‌کنم که در این حرکتی که روسیه داره میکنه از همه جهت یک حرکت تزیینی هست و باید در چارچوب‌های دیگری ما تفسیرش بکنیم. آقای قاسم‌فر، خیلی اوقات کشورهای جهان که با قواعد بین‌المللی بازی میکنن یا دست کم تا اندازه‌ای با عرف بین‌المللی همراه هستن، حتی فدراسیون روسیه یا کشوری مثل چین، ممکنه از بازیگران غیر عادی‌تر و فناتیک‌تر و در مواردی حتی مجنون هم بخوان استفاده بکنن. قطری‌ها هم در این موارد مثلا خیلی از گروه‌های مثل حماس استفاده میکنن برای شانه‌زنی‌های سیاسی، حتی اگر در دل واقعا سمپاتی نداشته باشند. چقدر جمهوری اسلامی برای کشوری مثل فدراسیون روسیه و حتی تا اندازه‌ای برای چینی‌ها میتونه نقش اون کارت رو بازی بکنه و اگر اونها بخوان از این کارت برای امتیازات دیگر در مقابل غرب استفاده بکنن، آیا به طور غیر مستقیم تهران میتونه زینف بشه از این شانه‌زنی‌ها؟ سوال دومتون در واقع در پاسخ به بخش دوم سوالتون باید بگم که خیر، تا حالا این اتفاق نیفتاده. جمهوری اسلامی فقط تنها بهره‌ای که برده از ارتباط با این دو کشور در واقع یک جور نمایش پوشش یا نمایش تضمین امنیتی بوده، وگرنه در همه شرایط دشوار تقریبا در عمل محققاً جمهوری اسلامی رو تنها گذاشتن به حال خودش. از طرفی میدونیم که یکی از سیاست‌های ثابت اتحاد جماهیر شوروی و پس از اون روسیه که در تمام این دوران‌ها تغییر نکرد، استفاده از کشورهای اقمار یا سرزمین‌هایی بود که به نوعی اونها رو در تنگنای سیاست جهانی میدید، در بازی‌های سیاسی در سطح بین‌المللی جایی نداشتند، یا حکومت‌های دیکتاتوری، حکومت‌هایی که پشتوانه مردمی نداشتند و اینها رو معمولاً زیر پر و بال گرفتند و سعی کردند که از موقعیت اینها در بازی‌های جهانی که هیچ ارتباطی به منافع این کشورهای کوچکتر و به اصطلاح اقمار نداشت و ندارد در واقع استفاده بکنند. روسیه این سیاست رو به جد دنبال کرد پس از فروپاشی اتحاد شوروی و در شرایطی که جمهوری اسلامی بیش از همیشه دچار احتیاجات فراوان بود، ما فراموش نکنیم که همین روسیه در شرایط جنگ ایران و عراق کاملا در طرف عراق ایستاده بود. موشک‌ها و هواپیماهای عراقی همه از روسیه تامین میشد. اما در شرایط بعدی بازی برگشت، زمانی که جمهوری اسلامی از حمایت جهانی که برخوردار نبود، روز به روز از مردمش فاصله گرفت و در پی اون سیاست در واقع اقتدار منطقه‌ای یا هلال شیعی سعی کرد دنبال سرپناه بگرده و دنبال یک سپرهای حمایتی بگرده.
در این بین کشوری مثل روسیه جمهوری اسلامی رو یک طعمه بسیار خوب دید و طی قراردادهایی و بهره‌های زیادی که ازش برد، از جمله سوء استفاده زیادی که از موقعیت ایران کرد و امکانات ایران کرد در جنگ اوکراین، بهره کافی برد و حتی در بازی‌های بعدی در حوزه نفت، در حوزه انرژی، گاز، در حوزه همسایگان ایران، شما دید بدون که هیچ امتیازی به جمهوری اسلامی بده همواره او رو دور زد. منتها جمهوری اسلامی احتیاج بسیاری داشت. وضعیت چین کمی متفاوت بوده در این شرایط، اما چین هم نهایتاً جمهوری اسلامی رو یک مهره‌ای می‌بینه که در بازی بزرگتری تعریفش میکنه و نهایت بهره رو از او میبره و هیچ امتیازی هم به او نخواهد داد و نداده تا به الان ما می‌بینیم که اون قرارداد 25 ساله‌ای هم که جمهوری اسلامی با چین منعقد کرد که هرگز مفاد اون منتشر نشد، الان دیدیم که در خبرها بود که علی خامنه‌ای خواسته که از دولت پزشکیان خواسته که این قرارداد به تمامی اجرا بشه و همه مفادش اجرا بشه که احتمالاً بخشای امنیتیش در نظر علی خامنه‌ای بوده. اما خیلی بعیده که چین در این شرایط زیر بار چنین چیزی بره. بنابراین همواره این دو کشور از احتیاجات و نیازهای تهران استفاده کردند در دوران جمهوری اسلامی، به خصوص در 2 دهه اخیر، و نهایت بهره رو بردن بدون که هیچ گونه سودی به او برسونند. گمان نکنم در شرایط آینده هم ایران بجز یک مهره‌ای که بتونه در بازی‌های بین‌المللی این دو تا ابرقدرت با غرب جاهایی به بازی بیاد و بتونن ازش بهره ببرن، استفاده دیگری برای اونها داشته باشه. آقای خلدی، آقای قاسم فر اشارات تاریخی هم داشت حتی به جماهیر شوروی. اگر در اون موقع مثلا کوبایی‌ها خیلی بیشتر از واقعا توان اقتصادیشون منفعت بردن از شوروی، یا امروز اگر بلاروس زیر سایه مسکو امنیتی بیشتر احساس میکنه در اروپا، آیا به نظر شما جمهوری اسلامی در اون دقیقه 90 که به نظر میرسه احتمال رسیدن بهش الان بیش از هر زمان دیگری است، نمیتونه دست به دامان مسکو بشه و مسکو در مقابل گرفتن امتیازاتی زیاد شاید جمهوری اسلامی را از سقوط به شکلی نجات بده؟ چرا این هست و اگر مسکو احساس بکنه که در واقع اون فایده رو جمهوری اسلامی براش داره، این کارو میکنه. ولی چون جناب قاسم فر به مسائل تاریخی اشاره کردن، اجازه بدید من مسئله برجام اشاره بکنم. سال 2014 روسیه اومد کریمه رو گرفت. نیروی هوایی روسیه، نیروهای واگنر به صورت کامل و در هماهنگی کامل با قاسم سلیمانی و نیروهای سپاه در سوریه بودن و داشتن آدم کشی می‌کردن. با وجود اینکه یک همچین اتحاد مشخص و منسجمی بین روسیه و جمهوری اسلامی بود و کمک‌های مختلف هم می‌کرد روسیه، با این وجود همین روسیه اومد و توافق کرد در مورد برجامی که با قطعنامه 2231، همین چیزی که امروز روسیه الان داره بهش اعتراض میکنه، در واقع اومد مکانیزم مارشه رو گذاشت. بنابراین بقیه من روسیه هرگز به جمهوری اسلامی به دیده یک بازیچه‌ای که به طور کامل بتونه کنترلش بکنه نگاه نکرده و همیشه سعی کرده که اهرم‌های دیگری رو در واقع بازی بزرگترش با حالا اون موقع دموکرات‌ها و اوباما در کاخ سفید استفاده بکنه که هم جمهوری اسلامی رو کماکان بتونه گروگان خودش بگیره و هم بتونه توی اون بازی‌های بزرگترش، چانه زنی‌هایی که حضرت عالی فرمودید، بگه که ببینید ما حالا اومدیم کریمه رو گرفتیم، توی سوریه هم داریم این کار رو میکنیم، ولی حالا در مورد برجام حاضریم این قطعنامه 2231 هم تصویب بشه که شما هم به بعضی از در واقع گارانتی هاتون دست پیدا کنید. غافل این که جمهوری اسلامی کماکان تظاهر روسیه این هست، متحد در واقع بازیگری است که در واقع ازش داره به عنوان یک مهره بازیچه استفاده میشه و اگر در اون دقیقه 90 که حضرت عالی فرمودید آقای پوتین احساس بکنه که ترامپ اون امتیازاتی رو که میخواد در قضیه اوکراین بهش نمیده، یا آقای شی جین پینگ احساس بکنه که در مورد تایوان، در مورد تعرفه ها، در مورد ریز پردازه ها اون امتیازاتی رو که باید نمیده، ایران هرچند که مهره خیلی بزرگ و درجه اولی نیست،
میتونه ازش استفاده بشه برای اینکه توی این حوزه ها ایالات متحده تحت فشار قرار داده بشه. ولی بقیه ایمن ترامپ به قول اصطلاحی که توی ارتش آمریکا ازش استفاده میکنن is the wrong marine، تفنگدار غلطی هست یا عوضی هست، کسی نیستش که به این سادگی ها امتیاز بده و خیلی راحت ترامپ ممکنه به اسرائیلی ها چراغ سبز بده برای اینکه هر بلایی که دلشون میخواد سر جمهوری اسلامی و رهبران جمهوری اسلامی بیارن. و روسیه هم که نشون داده که میترسه از اینکه اسرائیلی ها فناوری پدافندی سپر در واقع ضد موشکیشون رو در اختیار اوکراین قرار بدن. بنابراین توی اون بازی من کماکان نمیبینم که روسیه و چین حتی اگر بخوان از جمهوری اسلامی به عنوان یک مهره بازیچه استفاده بکنن بهره‌وری خیلی زیاد و ملموس و عینی و بلافاصله‌ای براشون خواهند داشت. ممنونم از هر دوی شما. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو و مرداد قاسم‌فر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل ایران از ویرجینیا. رسانه‌ها ساعتی پیش از حمله موشکی و پهپادی حوثی‌ها به اسرائیل خبر دادند. ارتش اسرائیل اعلام کرده یک پهپاد شلیک شده رو پیش از رسیدن به اسرائیل منهدم کرده. حملات حوثی‌ها بعد از حمله گسترده اسرائیل به یمن در روز پنجشنبه و کشته شدن شماری از مقامات این گروه صورت گرفته. همزمان دبیر کل سازمان ملل متحد خواهان آزادی فوری 11 کارمند این سازمان شده که بعد از حملات اسرائیل از سوی حوثی‌های یمن بازداشت شدند. خبرنگارمون مرضیه حسینی از استودیوی ما در واشنگتن با ماست. مرضیه، بیشتر به ما بگو در مورد تازه ترین ها از درگیری های حوثی‌ها و اسرائیل. روند تصاعدی رو داشته وضعیت تنش بین حوثی‌ها و مشخصا اسرائیل، اما به نظر میرسه در واقع این ابعاد تنش داره گسترده تر میشه به این جهت که همین امروز حوثی‌ها مسئولیت آخرین حمله به این کشتی که در دریای سرخ روز گذشته انجام دادن رو پذیرفتن. اگرچه این حمله با یک موشک بالستیک صورت گرفت اما هیچ آسیب و هیچ تلفاتی نداشته، اما بعد مکانیش بسیار مهم هست. یعنی از سال 2016 که حوثی‌ها به صورت منقطع حملات رو در دریای سرخ انجام میدادن هیچگاه انقدر جسارت نکرده بودن که حمله رو رخ بدن در 60 کیلومتری سواحل عربستان سعودی، اون هم نزدیک به یکی از پایگاه‌های بسیار مهم و پرکاربرد عربستان سعودی به نام ینبو که خیلی از مطبوعات میگن حالا همه حواس‌ها متوجه عربستان هست و اینکه اونها چه واکنشی نشون خواهند داد. خیلی ها میگن که آقای بن سلمان تحمل نخواهد کرد این پیشروی حوثی‌ها رو. اینو بگذاریم در کنار تمامی طرف‌های درگیر، آمریکا، ایران، حوثی‌ها که پیش از این بسیاری بر این باور هستن که یکی از لاینحل‌ترین مسائل خاورمیانه همین درگیری هست. میدونیم که بحث آمریکا و بحث ایران هم بسیار جدی هست. آقای ترامپ همین اخیراً و به صراحت گفت هر موشکی که توسط حوثی‌ها شلیک بشه از نظر ما توسط ایران و از خاک ایران شلیک شده و این مسئله حالا و در شرایط فعلی باز هم نگرانی‌ها رو ایجاد کرده که آیا واقعاً این آغازی از یک تنش و یک درگیری‌های متداومی هست که ما سال گذشته شاهدش بودیم در دریای سرخ، با در نظر داشتیم که خب این منطقه مشخصاً 12% از تجارت جهانی رو از خودش عبور میده به سمت کانال سوئز و آمریکایی‌ها، بریتانیاها یک ائتلاف بسیار گسترده تشکیل دادن و در تمام طول ماه‌های گذشته و در 2 سال گذشته تلاش کردن امنیت این منطقه رو به جهت امنیت کشتیرانی و قیمت ارز، قیمت انرژی تا بخش بسیار زیادی کنترل بکنن و در اختیار داشته باشن. حالا این مسئله یک بار دیگه تمام توجه‌ها و تمام انگشت‌های اتهام رو متوجه ایران می‌کنه، اون هم بعد از تنش‌های اخیری که با اسرائیل وجود داشته و این بعدی از ماجراست که بسیاری بهش میپردازن. اما یک مقاله هم منتشر شده تقریبا همزمان با همین تنش‌هایی که ما شاهدش هستیم توسط وزیر اطلاعات یمن. من دیدم در جروزالم پست منتشر کرده که اون هم باز داره تلاش میکنه که همه توجه‌ها رو متوجه ایران بکنه. ادعایی که در این مقاله مطرح کرده اون این صحبت رو مطرح میکنه که در بازه زمانی فعلی حتی شواهدی داره این فرد به عنوان یکی از افراد کابینه یمن که جمهوری اسلامی ایران در حال انتقال مواد شیمیایی و به گفته این فرد حتی مواد بیولوژیک به حوثی‌ها و در محدوده تحت اختیار حوثی‌ها است و تاکید میکنه بعد از حملات اخیر آمریکا و اسرائیل به ایران وضعیت تحت کنترل حوثی‌ها در یمن تبدیل به یکی از آزمایشگاه‌های موشکی جمهوری اسلامی شده و تاکید میکنه الان زمان اقدام هست. این فرد این اصطلاح رو مطرح میکنه که وضعیت حوثی‌ها با حزب الله متفاوت هست
دسترسی حوثی‌ها به تنگه باب المندب این وضعیت رو به نوعی تغییر میده که اونها بتونن اختلال جهانی در وضعیت تجارت وارد کنن و این مسئله هست که آمریکایی‌ها و غرب باید جدی بگیرن. میدونیم که این تنش‌ها برمیگرده به حدود 3 روز قبل، از روز پنجشنبه تقریبا شروع شد. اسرائیل یکی از بزرگترین و به گفته خودشون یکی از موفق‌ترین عملیات خودش رو در صنعا انجام داد که خودشون مقایسه کردن با عملیات‌هایی که در ایران داشتن. مقامات اسرائیلی این حرفو زدن که در این عملیات گفته میشه تمام کابینه سیاسی حوثی‌ها به استثنای 4 نفر همگی کشته شدن، به شمول نخست وزیر حوثی‌ها که گفته میشه یکی از بزرگترین ضربات رو به حوثی‌ها متحمل کردن. اما گفته میشه کابینه نظامی یعنی ساختار نظامی حوثی‌ها همچنان زنده هستن و اونها هستن که در طول روزهای گذشته مکرر از در واقع انتقام جویی و حملات تلافی جویانه علیه اسرائیل صحبت میکنن، حالا چه به کشتی‌هاشون در دریای سرخ و چه به خاک اسرائیل. و این مسئله باز هم در واقع این خبر رو در مطبوعات آمریکا قرار داده و نگرانی از این که این تنش‌ها به کجا ختم خواهد شد. ممنونم از تو همکارم مرزیه حسینی از استودیو دیگر ما در واشنگتن. مهرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول به ما پیوسته. آقای فرهمند، چه هستن این حوثی‌ها واقعا که زیر این همه فشارهای بین‌المللی، زیر این همه بمباران اسرائیلی‌ها، تقریبا تمام کابینه‌شون رو اسرائیلی‌ها پیروز منهدم کردند و کشتند، همچنان موشک پرانی میکنن به سمت اسرائیل، همچنان تجارت بین‌المللی رو مختل میکنن؟ چه هست توان اینها؟ چه هستش که این همه کشورهای جهان باز ماندن در متوقف کردن اونها؟ خب در پاسخ به اینکه چه هستند این حوثی‌ها، تاریخ رو میشه یادآوری کرد. ما میدونیم که حوثی‌ها پیرو مذهب شیعه زیدی اند و تاریخ 2 قرن نخست پس از اسلام رو اگر بهش رجوع بکنیم، حوثی‌ها همیشه زیدی‌ها همیشه در حال قیام بودند و اساساً ایدئولوژی زیدی، مکتب زیدی پایه‌اش بر قیام و جهاده و معتقدند که امامی است که قیام بکنه. اگر امامی قیام نکنه امام به حساب نمیاد و به همین دلیل هم اختلاف داشتن با امامان شیعه اثناعشری و گاهی اختلافات بسیار جدی بود. اما ما دیدیم که 2 مذهب شیعه زیدی و اثناعشری در اخیراً با هم منافع مشترکی پیدا کردند و ائتلاف و اتحادی با هم تشکیل دادند و الان می‌بینیم که هر آنچه حوثی‌ها در یمن انجام میدن به پای ایران گذاشته میشه، به پای رهبران ایران. این ضرباتی هم که حوثی‌ها خوردند که کاری ترینش همین بمباران جلسه دولت بود که بیشتر اعضای دولت کشته شدند، زمانی میتونه نقش حیاتی داشته باشه که رهبران از اعضای خانواده حوثی، عبدالمالک حوثی مثلا کشته بشه و نه اینکه شخصیت‌هایی که در واقع سیاسی هستند و امور اداری این مناطق تحت کنترل حوثی‌ها رو به عهده دارند. و دیگری مسئله توان نظامیشونه. توان نظامی که دارند حوثی‌ها از زمان یمن جنوبی که جزو اقمار شوروی حساب میشد، تسلیحات موشکی از شوروی در اون زمان داشت که اینها رو بعداً اومدند و بخشی از ارتش یمن که به دست حوثی‌ها افتاد، اینها رو با کمک ایران اومدند روزآمد کردن این موشک‌ها رو و باعث شد که به یک توان موشکی دست پیدا بکنن و الان تهدیدی حساب میشن برای اسرائیل و منافع آمریکا در منطقه. بیشتر از اون که شاید تهدیدی برای اسرائیل باشن، حتی پیش از این داستان حمله 7 اکتبر خب تهدیدی بودن برای سعودی‌ها و تا اندازه‌ای به واسطه به اماراتی‌ها، اونها هم برای مدتی طولانی مناطق مختلف تحت کنترل حوثی‌ها رو بمباران کردن. ولی امروز کم و بیش می‌بینیم که به خصوص سعودی‌ها ساکت نشستند و دارن نظاره می‌کنن. چرا اونها بیشتر از گذشته الان که حوثی‌ها زیر بمباران اسرائیلی‌ها هم هستن دست به کار نمیشن؟ از یک مقطعی حملات حوثی‌ها به سعودی‌ها متوقف شد و اساساً عربستان سعودی از به عنوان یک بازیگر اصلی در یمن خارج شد. الان عربستان سعودی تنها میزبان دولت در تبعید یمن، مانند همین وزیر اطلاع رسانیشون که ازش خبرنگار شما یاد کرد که اینها دولتی هستند که در ریاض مستقرند ولی اساساً هیچ حضوری در کشور یمن ندارند و عربستان هم دیگه خودش کمتر نفوذی داره یعنی کمتر حضور داره در یمن. حضور بیشتر در مقابل حوثی‌ها از آن اماراتی هاست که جدایی طلبان جنوب یمن رو پشتیبانی میکنند و مناطق جنوبی یمن تحت کنترل کسانی است که
مورد پشتیبانی اماراتند و این سو هم ما در مناطق شمالی حوثی‌ها رو داریم. بنابراین مسئله که حملات حوثی‌ها به عربستان با نزدیک شدن ایران و عربستان و همدیگر تقریبا متوقف شد و درگیری‌های داخلی هم الان فقط جریان داره بر اساس اینکه اینها قلمرو خودشون رو چند اندازه بخوان توسعه بدن. الان مسئله اسرائیل مطرحه و اینکه حوثی‌ها راه خودشون رو میرن در برابر اسرائیل، یعنی لزوما اینطور نیستش که اونها از ایران فرمانبری ندارن. حوثی‌ها با حزب الله لبنان فرق میکنن، اونها رابطه‌شون با ایران یک بیشتر ائتلاف یا اتحاده، گرچه ایران اگر که بخواد میتونه روی اینها نفوذی داشته باشه که بخواد روی تصمیمشون اثر بگذاره. شاید فرصت مهمی که ایران سوزاند زمانی بود که حوثی‌ها دریای سرخ رو شروع کردن به تهدید خطوط کشتیرانیش و کارآمدترین گروه همپیمان ایران شدن در نبردی که با اسرائیل جریان داشت. اون زمان ایران میتونست بیاد و در نقش میانجی ظاهر بشه، هم با نفوذی که روی حماس داشت و هم روی حوثی‌ها، و اگر اون وقت میومد از این نقش میانجی خودش استفاده میکرد و میتونست که حملات حوثی‌ها رو متوقف کنه و بیاد بگه که ما کمک میکنه به اینکه گروگان‌ها آزاد بشن، با اون نفوذی که روی حماس داشت میتونست امتیازاتی به دست بیاره و میتونست که حداقلش این که از این حمله‌ای که بهش شد در امان بمانه و در وضعیت کنونی گرفتار نشه. ولی خب ایران این فرصت‌ها رو خیلی راحت سوزاند. ممنونم از شما. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول. زمین لرزه‌ای به بزرگی 6 در شرق افغانستان دست کم 800 کشته و بیش از 2500 زخمی بر جا گذاشته. این زلزله که نیمه شب یکشنبه رخ داد حدود 9 روستا رو در شرق این کشور ویران کرده. تیم‌های امداد در حال جستجوی بازماندگان و انتقال مجروحانند، اما مسیرهای زمینی منتهی به روستاها به دلیل کوهستانی بودن، سیل در چند روز گذشته و تخریب توسط زلزله مسدودند. همکارم راضیه دانش از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوسته. راضیه، چه می‌دونیم در مورد آخرین وضعیت؟ فرداد، ابعاد این زمین لرزه واقعا غیر قابل تصوره. الان میشه گفت حدوداً 24 ساعت از وقوع این زمین لرزه که مرکز اون در ولایت کنر هم مرز با پاکستان بوده میگذره و سخنگوی طالبان دقایق پیش گفته اولویت ما نجات جان بازماندگان هست، اما با اجساد فعلا نمیتونیم اونها رو از محل خارج بکنیم. اما با توجه به این که این زمین لرزه در یک منطقه کوهستانی اتفاق افتاد و تنها چند روز قبل، 1-2 روز قبل از این زمین لرزه در این ولایت سیلاب اتفاق افتاده، الان حجم عظیمی از خاک و گل رو داریم میبینیم به جای تمام اون روستاها. طالبان گفتن شاید حدود 9 روستا کاملا تخریب شده باشه و تمام این 9 روستا احتمالاً بیشتر اونها در همین ولایت کنر هستن، ولایتی که تا همین الان حدود 600 نفر فقط کشته داشته، حدود 2000 نفر زخمی داره. ولایت‌های دیگری هم که همجوار با ولایت کنر هستن مثل ننگرهار، مثل لغمان، مثل پنجشیر، اونها هم مقداری آسیب رو متحمل شدن. زمین لرزه حتی در کابل هم احساس شده. شبی که گذشته شهروندان کابل گفتن ما نتونستیم حتی برای یک لحظه بخوابیم. زمین لرزه در اسلام آباد هم احساس شده، اما باز هم همینطور که گفتم مرکز وقوع اون در ولایت کنر بوده. ولسوالی که یکی از محرومترین ولایتی که یکی از محرومترین ولایت‌های افغانستان، دسترسی به اون از راه زمینی که اصلا امکان نداره. همونجور که حالا در تصاویر می‌بینیم مردم به شکل برانکارت هایی که خودشون شخصی درست کردن دارن مجروحین رو از بالای اون روستاهای کوهستانی دارن به بیمارستان‌ها انتقال میدن. اما طالبان گفتن که ما حدوداً 30 هلیکوپتر رو اعزام کردیم و تنها راه امدادی که وجود داره راه امداد هواییه که اون هم با توجه امکاناتی که طالبان دارن بعید میدونم که به این زودی‌ها بتونن بازماندگان رو دریابن. الان آخرین جزئیاتی که در مورد نحوه امدادرسانی میدونیم چیه به خصوص وضعیت گروه‌های آسیب‌پذیر مثل زنان و کودکان؟
ببین یکی از نکاتی که واقعا توجه خیلی از ما رو جلب کرده اینه که این زمین لرزه حدوداً ساعت 12 نیمه شب اتفاق افتاده، ساعتی که همه افراد خانواده در خانه بودند و خوابیده بودند. حالا ولی تصاویری که از بازماندگان می‌بینیم در بیمارستان‌ها مشخصاً که حالا مدیا به اون دسترسی داره، در نزدیکترین بیمارستان عمومی که بیمارستان مرکز شهر جلال آباد هست، تصاویر که می‌بینیم بیشتر تصاویر آقایان هست. حالا بعضی فعالین مدنی به این نکته اعتراض دارند که با توجه به اون فضای بسته و سنتی که این ولایت و مشخصاً این روستاها دارند نسبت به زنانشون، حالا یا اجازه ندادند که این زنان توسط امدادگرانی که حالا خود این امدادگران هم مرد هستند، یا اجازه ندادند بیرون بیان از زیر آوار، یا اینی که اگر هم بیرون اومدن اونها رو به بیمارستان منتقل نکردن. این واقعا موردیه که یونیسف هم گفته که الان مرکز توجه ما اول باید کودکان باشه و در کنار اون باید زنان باشه، اما همون چیزی که ما ببینیم، تمام تصاویری که ما ببینیم فقط آقایان هستند و ما هیچ حضوری از زنانی که در خانه بودند و باید به بیمارستان ها منتقل می شدن، هیچ حضوری رو از اونها نمی بینیم. سازمان ملل، دبیرکل سازمان ملل گفته که با تمام وجود دعا میکنن برای بازماندگان و طلبیده تمام آژانس ها رو، تمام سازمان های نهادهای جهانی رو که بیاین کمک بکنین به این بحران، در دل بحرانی که در افغانستان اتفاق افتاده. وزارت خارجه آمریکا فقط تا همین چند ساعت پیش یک بیانیه داده بود، به یک تسلیت اکتفا کرده بود و هیچ وعده‌ای درباره کمک نداده بود. مقامات ولایت کنر گفتن تقریباً حدوداً 400 کلینیک بعد از اینی که نهاد آژانس توسعه بین‌المللی کمک‌های آمریکا USAID به دستور رئیس جمهور بسته شدند، مسدود شدن، 400 کلینیک هم در این دو ولایت کنر و ننگرهار بسته شدن. حالا میتونیم تصور بکنیم که واقعاً این فشاری که داره میاد روی بیمارستان مرکزی جلال آباد، روی خیمه‌های صحرایی که زده شده و یا روی این 40 هلیکوپتری که طالبان گفتند ما اعزام کردیم، چه فشاری اومده. طالبان دست به دامن مردم شدند، صندوق گذاشتن، از مردم طلب امداد کردن، از جامعه جهانی طلب امداد کردن. بعضی کشورهای همسایه یک امدادهایی رو فرستادن، اما هنوز همینطور که گفتم 24 ساعت تازه داره میگذره و ما هنوز داریم، آمار ما هر لحظه داره بیشتر و بیشتر میشه. تصور میشه که این آمار 800 نفری که کشته شدن در ولایت کنر و ننگرهار احتمالاً به 1000 یا شاید بیشتر از اون هم برسه. راضی دانش همکارم از واشنگتن، ممنونم از تو. مقامات اروپایی اعلام کردند به دلیل اختلال روسیه در سیستم GPS فرودگاهی در بلغارستان، هواپیمای حامل رئیس کمیسیون اروپا مجبور شده بعد از 1 ساعت پرواز دور فرودگاه با استفاده از نقشه‌های کاغذی فرود بیاد. سخنگوی کمیسیون اروپا عملیات روسیه رو در اختلال GPS فرودگاه یک دخالت غیرقابل انکار خونده. کمیسر دفاعی اتحادیه اروپا هم گفته این اتحادیه ماهواره‌های بیشتری رو در مدار پایین زمین مستقر میکنه تا از ایجاد اختلال در GPS از سوی روسیه جلوگیری بشه. با این حال سخنگوی کرملین این دخالت رو رد کرده و به روزنامه فاینانشال تایمز که برای اولین بار این خبر رو منتشر کرده گفته اطلاعاتش نادرسته. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ما. آقای ندیمی، یک، چطور طرفای اروپایی میدونن که روس‌ها پشت این کار بودن و دو، چقدر زنگ خطر رو به صدا در میاره، چون این دیگه یک منطقه جنگی مثل اوکراین نیست، در دل اتحادیه اروپا در بلغارستان سیستم‌های راهبری GPS دارن مختل میشن. بله، و ناتو، بلغارستان کشور عضو ناتو هستش و این نوع تهدید اسپکتروم یا اون طیف الکترونیکی در فراز کشور ناتو که میتونه از نظر ایمنی هوانوردی خطرناک باشه، طبیعتا زنگ‌های خطر رو به صدا در خواهد آورد. روسیه از توانایی پارازیت دادن روی سیگنال‌های GPS، اصولا سیگنال‌های ناوبری ماهواره‌ای فراتر از GPS، چون گالیله خوشه ماهواره‌ای مربوط به اروپا هست، روسیه خودش گلوناس رو داره و چین هم که شبکه بیدو رو داره. هواپیماهای پیشرفته اصولاً گیرنده هایی که دارن چند خوشه‌ای هستن، یعنی اگر توانایی دریافت سیگنال های GPS رو از دست بدن، قاعدتاً باید بتونن سیگنال های گالیله رو برای نمونه داشته باشند و مقایسه بکنن و در صورت لزوم از اون سیگنال ها استفاده بکنن. این یک نکته عجیب بر من هستش که هواپیمای تجاری که
مقام اتحادیه اروپا ازش استفاده می‌کرده، یک هواپیمای فالکون 900 الکس بوده که هواپیمای پیشرفته‌ای هست، از تجهیزات ناوبری پیشرفته برخورداره و من احساس میکنم قاعدتا میبایست این توانایی میداشت که حتی اگر سیگنال های جی پی اسش کاملا به اصطلاح بلک اوت شده، کاملا قطع شده، میتونسته از سیگنال های مثلا گالیله استفاده بکنه. در مرحله بعد خلبان باید بتونه که از امکانات ناوبری محیط استفاده بکنه، از ناوبری چشمی استفاده بکنه. VOR NDB یک نوع امکان ناوبری رادیویی هست که قاعدتا میتونست از اون استفاده بکنه، یا در مراحل آخر دیگه وقتی که وارد محدوده فرودگاه پلاودیو میشه باید از ILS استفاده بکنه که یک سیستم ناوبری رادیویی هست که برای فرود هواپیما مورد استفاده قرار میگیره و همه فرودگاه پیشرفته هرچند که الان دیگه مقدار خلبان‌ها بلادت شدن و از جی پی اس استفاده میکنن و قاعدتا باید از ILS هم بتونن استفاده بکنن و فرودگاه پلاودیو و باند شماره 30 که این هواپیما قرار بود فرود بیاد هم سیستم ILS فعال داشته. پس هواپیما میتونسته بدون نیاز به نقشه کاغذی، اگر جی پی اسش از کار افتاده باشه، بعد از یک مکالمه با برج مراقبت و مقدار کمک گرفتن از برج مراقبت، ILS باند رو روش فیکس می‌کرده و فرود خیلی ایمنی رو انجام میداده. یه مقدار این جزئیات برای من عجیب هست، یعنی آیا پارازیت دادن روس‌ها اینقدر قوی بوده که تمام سیستم‌های ناوبری هواپیما رو از کار انداخته که خلبان لازم شده باشه از نقشه استفاده بکنه؟ این احتمال نمیشه رد کرد. به هر حال روسیه توانایی داره. سیستم‌های مثل جیتل، مثل کراسوخا 4 سیستم‌هایی هستن که فقط برای پارازیت دادن روی مخابرات ماهواره‌ای و جی پی اس طراحی شدن و کارایی زیادی دارن. در منطقه هم مستقر هستن. قاعدتاً باید بردشون به منطقه پلاودیو در بلغارستان برسه. به گمانم آقای ندیمی یک مقدارم سهولت و میزان استفاده که الان همگی از جی پی اس به خصوص داریم برای راهبری، یعنی اینقدر شما حتی برای رفتن از خانه به محل کارتون مسیری رو که همه بلد هستیم روزانه از جی پی اس استفاده می‌کنیم که اگر ناگهان مختل بشه، حتی اگر راهکارهای دیگر باشه، حالا در حد استفاده شخصی دارم میگم، ممکن آدم سراسیمه بشه در اون لحظات آشفتگی. چقدر این نگرانی وجود داره که به شکلی فزاینده این اختلال در سامانه‌های جی پی اس تبدیل به یک ابزار جنگی بشه، کما اینکه در دوران جنگ 12 روزه ایران و اسرائیل هم تا اندازه شاهدش بودیم؟ خب این یک ابزار جنگی هست و کشورهایی که درگیر جنگ میشن به این نکته فکر میکنن که ممکنه به طور کامل دسترسیشون به ناوبری ماهواره‌ای قطع بشه و همین الان ارتش آمریکا در منطقه اقیانوس آرام داره تمرین میکنه که کاملا بدون اتکا به ناوبری ماهواره‌ای بتونه موقعیت خودش رو پیدا بکنه. هواپیماها، کشتی‌ها و یگان‌های زمینی و افراد بدون نیاز به جی پی اس بتونن موقعیت خودشون رو با استفاده از خودنما، با استفاده از نقشه و همینطور خواندن ستاره ها بتونن مسیریابی بکنن. و الان خلبان‌های نسل جدید رو دوباره دارن یاد میدن که بازآموزی بکنن، که یاد بگیرن که ناوبری به اصطلاح اون لگاسی نویگیشن یا اون روش‌های کلاسیک ناوبری رو هم باید یاد بگیرن. این احتمال کاملا وجود داره. تروریست‌ها هم از این توانایی برخوردار هستند که بتونن در سیستم‌های ناوبری ماهواره‌ای اختلال ایجاد بکنن. ولی خیلی از تلفن‌های مدرن، به خصوص تلفن‌های ساخت چین، من شنیدم که فقط متکی به یک گیرنده شبکه گیرنده ماهواره‌ای نیستن، میتونن از چندین شبکه از جمله گلوناس، گالیله، جی پی اس و بیدو استفاده بکنن و این خودش یه مقداری آسیب پذیری رو کم میکنه. ولی به هر حال ناوبری‌های ماهواره‌ای چون به ماهواره‌های متکی هستن که در ارتفاع میانه هستن قرار دارن، حدود 20000 کیلومتر ارتفاع این ماهواره‌ها هست، در نتیجه سیگنال‌های خیلی ضعیفی دارن و خیلی راحت میشه اون پارازیت وارد کرد. برای همین هم هست که اتحادیه اروپا داره فکر میکنه که یک شبکه ناوبری ماهواره‌ای ارتفاع پایین به وجود بیاره که در نتیجه سیگنال‌های قوی‌تری تولید میکنه و پارازیت دادن اونها خیلی دشوارتر هستش. خیلی خیلی کوتاه اگر بفرمایید در 30 ثانیه. میدونم الان خیلی از کاربران به صورت آف لیبل دارن از همین ماهواره‌های استارلینک هم برای رهیابی استفاده میکنن. چقدر واقعا ممکن استش که این ماهواره‌هایی در مدار کوتاه نزدیکتر به سطح زمین به شکلی فراگیر جای جی پی اس رو بگیرن؟
این کار کاملا قابل پیش بینی هستش و به اون سمت پیش میره. همونطور که عرض کردم شبکه‌های ماهواره‌ای ناوبری ارتفاع پایین هم در کنار GPS در مدار قرار خواهد گرفت و احتمالاً در نسل جدید ماهواره‌های استارلینک هم امکانات ناوبری ماهواره‌ای در نظر گرفته خواهد شد. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر بود. و ممنونم از شما که بیننده بخش اول برنامه 24 امشب بودید. تا دقایق دیگر در بخش دوم هم همراه شما خواهم بود.